2 سال پیش موقعی که ریکی پورتال قدرت رو پایه‌گذاری می‌کردم، یک مفهوم جدید رو ارائه کردم به نام ذهن‌کره و بعد در دوره آموزش خصوصی تأثیر از فاصله، همون دوره‌ای که در اون یاد می‌گیرید از راه دور روی ذهن دیگران تأثیر بذارید، این مفهوم رو گسترده‌تر بیانش کردم، مفهوم ذهن‌کره رو. بیشتر در دوره‌های آموزش خصوصی بود راجع به ذهن‌کره صحبت کردم، اما مفهوم بسیار جالبیه که در فضای اجتماعی هم اثری ازش نیست. یعنی شما هر چی بیشتر بگردید کمتر با این مفهوم برخورد میکنید. به خاطر همین بد ندیدم در این ویدیو با شما راجع به این مفهوم جادویی بیشتر صحبت کنم، به خصوص با توجه به تجاربی که شما عزیزان از مفهوم ذهن‌کره با من در میون گذاشتید. ترجیح دادم این تجارب رو به اطلاع دیگران هم برسونم. عزیزان، ذهن‌کره یک مفهوم جادوییه، همون مفهومیه که اگر بتونید بهش مسلط بشید، درکش کنید و بهش اعتقاد پیدا کنید، میتونید باش جادو انجام بدید. همون مفهومیه که داره معجزات رو رقم میزنه. یعنی در داخل ذهن‌کره است که معجزات به وقوع میپیوندن. اگر بتونید مفهوم ذهن‌کره رو درک کنید، میتونید مثل تمام اساتید ریکی از راه دور بر ذهن دیگران اثر بذارید. میتونید مانند افرادی که تلپاتی میکنن به راحتی از راه دور بر ذهن دیگران اثر بذارید و خیلی کارهای دیگه. میتونید معجزه به وجود بیارید. پس عزیزان، برای اینکه بتونید این مفهوم رو بهتر درک کنید، پیشنهاد میکنم تا پایان این ویدیو با من همراه باشید. برای اینکه با مفهوم ذهن‌کره آشنا بشید، مجبورم برگردم به مقدمات علم مغناطیس. ببینید، اینی که الان دست منه یه تیکه آهنرباست. یه آهنربا این ور دارم، یه آهنربا این ور. اینها رو که به هم نزدیک میکنم، از همین حدود شروع میکنن همدیگه رو جذب میکنن، یا اگر برش گردونم شروع میکنن همدیگه رو دفع میکنن. نمیتونم این دو سر رو به هم برسونم. دور تا دور این آهنرباها یک فضایی وجود داره. داخل این فضا یک ماده‌ای وجود داره، یک ماده کوانتومی، ماده‌ای که از ذرات و میدانهای کوانتومی الکتریکی و مغناطیسی تشکیل شده. تمام ذرات این عالم این خاصیت رو دارن. یعنی شما کوچکترین عضو شناخته شده این عالم، یعنی اتم ها رو در نظر بگیرید، اتم ها همین خاصیت رو دارن. یعنی دور تا دور هر اتم این ماده با چگالی های مختلف وجود داره. دور تا دور هر اتم یک میدان الکتریکی و مغناطیسی وجود داره. این رو من بهش میگم ذهن‌کره. یعنی یک کره‌ای که دور تا دور هر چیزی وجود داره. در داخل این کره این میدانهای الکتریکی و مغناطیسی جریان دارن. حالا بیایید به جای اتم مواد پیچیده تر رو در نظر بگیریم. مثلا خود ذهن ما، در داخل سر هر کدام از ما نزدیک به 100 میلیارد 85 میلیارد نورون وجود داره. نورون هایی که در داخل خودشون یون های شیمیایی رو رد و بدل میکنن و به خاطر همین هر کدام از این یون ها اطراف خودشون یک ذهن‌کره دارن.
حالا حساب کنید 100 میلیارد نورون فشرده در داخل جمجمه هر کدام از شما وجود داره. 100 میلیارد و یک فضای بسیار چگال، بسیار متراکم از امواج الکتریکی و مغناطیسی که همون امواج ذهنی هست به وجود میاره. یعنی مغز هر کدام از شما در داخل یک کره‌ای وجود داره که اون کره از میدانهای کوانتومی و ذرات کوانتومی تشکیل شده، از میدانهای الکتریکی و مغناطیسی تشکیل شده که ما بهش میگیم امواج ذهنی. حالا یک نکته دیگه رو هم بگم و بعد برم سراغ نتیجه گیری. مثلا در نظر بگیرید در اطراف مکانهای مقدس، فرق نمیکنه در چه دین و چه مذهبی باشه، تمام مذاهب، تمام ادیان اماکن مقدس دارن که در اون معجزه میگیرن. حالا چون ما مسلمونیم بذارید مثال اماکن مقدس خودمون رو بزنیم. مثلا همین امام رضایی که همه ما میشناسیم و روزانه داره معجزه میده. به مرکزیت این اماکن مقدس هزاران نفر هستن که اعتقاد به معجزه بخش بودن این مکان رو دارن. من کاری به خود موضوع ندارم، کاری به خود مقدس بودن مکان ندارم، دارم راجع به افرادی صحبت میکنم که اعتقاد دارن این مکان معجزه صورت میگیره. حالا حساب کنید هزاران نفر، هزاران ذهن کره به یک چیزی اعتقاد دارن که این مکان معجزه صورت میده، اعتقاد دارن که این مکان یک قدرتی داره که میتونه کارهای غیر طبیعی انجام بده. یعنی هزاران ذهن کره با باورهای بسیار قوی به همدیگه پیوند خوردن به مرکزیت اون مکان مقدس. هزاران ذهن کره دور هم به وجود اومدن، دور هم مجتمع شدن به مرکزیت اون مکان مقدس و اعتقاد دارن که این مکان معجزه میده و همین اتفاق هم میفته. فرقی نمیکنه در کدوم دین و مذهبی میخواد باشه. میگم تمام ادیان این اماکن مقدس رو دارن و این اماکن مقدس دارن کار میکنن. این به خاطر تجمیع ذهن کره هایی که دور اون اماکن مقدس دور هم گرد اومدن. یعنی اماکن مقدس ما یک ذهن کره کاملا نیرومند برای خودشون دارن. حساب کنید دور تا دوره مکان مقدس امام رضا هزاران نفر یا میلیون ها نفر اعتقاد دارن که یک نیروی ماورای طبیعی در این مکان میتونه معجزه بده. هزاران ذهن با این باور در این نقطه دارن این اعتقاد رو تقویت میکنن و همین اتفاق هم میفته. پس دور تا دور اماکن مقدس ما چی داریم؟ یک ذهن کره داریم با یک تفکر ثابت، با یک اعتقاد ثابت و بسیار روشن، اعتقاد به این که یک نیروی عظیمی در این مکان مستقر هست که میتونه معجزه بده و داره کار میکنه. حالا کمی گسترشش بدیم این موضوع رو. میایم کره زمین رو در نظر میگیریم. در کره زمین، در روی کره زمین 8 میلیارد انسان دارن زندگی میکنن. 8 میلیارد انسان که هر کدومشون یک مغز دارن که داخل هر کدوم از مغزها 100 میلیارد نورون داره کار میکنه.
و 8 میلیارد ذهن کره شخصی رو تشکیل میده. پس دور تا داره کره زمین 8 میلیارد ذهن کره دارن زندگی میکنن. یعنی دور تا داره کره زمین یک ماده چگالی داریم، یک ماده بسیار فشرده‌ای داریم که از ذهن کره های شخصی انسان ها به وجود اومده و ما داریم داخل این ذهن کره زندگی میکنیم. ذهن کره‌ای که قوانین ذهنی داره، قوانین فیزیک کلاسیک نداره. داخل ذهن کره امواج ذهنی قوانین ذهنی رو دارن، ربطی به قوانین فیزیک کلاسیک نداره، قوانین کوانتومی رو دارن. در دنیای کوانتوم همه چیز ممکنه. چیزای عجیب غریب بسیار زیادی وجود داره که من قبلا ازشون نام بردم، ولی الان به خاطر اینکه متوجه بشید دنیای کوانتوم چه دنیای عجیبیه و همه چیز درش ممکنه، یک بار دیگه اون مفاهیم رو با شما در میون میذارم. قبلا راجع به آزمایش دو شکاف یانگ با شما صحبت کردم. دو شکاف یانگ یک آزمایش بسیار مشهوره که بارها و بارها تست شده، آزمایش شده و نشون میده که ذرات کوانتومی، ذرات مغناطیسی و الکتریکی هنگامی که یک مشاهدهگر نگاهشون میکنه رفتارشون رو عوض میکنن. این بارها و بارها تست شده. من خود آزمایش رو اینجا براتون بیان نمی کنم چون ویدیو خیلی طولانی میشه، ولی نتیجهش همینه. میتونید داخل اینترنت سرچ کنید و آزمایش دو شکاف یانگ رو بیارید. حتما این کار رو بکنید. هنگامی که شما به ذرات کوانتومی، به میدانهای الکترومغناطیس نگاه میکنید، این ذرات کوانتومی مثل الکترون، مثل پروتون، مثل ذرات کوانتومی دیگه رفتارشون رو عوض میکنن و از موج تبدیل به ذره میشن. این بسیار عجیبه. 100 ساله دارن روی این مسئله تحقیق میکنن که علتش رو بفهمن، ولی هنوز متوجه نشدن. در دنیای کوانتومی این چیزها بسیار عجیبن ولی وجود دارن. دنیای ذهنی ما هم کوانتومیه. چیزای عجیب درش وجود داره که با هیچ قانونی قابل توضیح نیست. و اما موضوع دیگه، ذرات در هم تنیده هستن. دو تا ذره رو میان در مجاورت هم قرار میدن تا از همدیگه تأثیر بگیرن. بعد این دو تا ذره رو از هم دور میکنن، هر چقدر که دلشون بخواد. 10 میلیون سال نوری یا 10 میلیارد سال نوری از هم دور میکنن. روی یکی از ذرات اگر بیان یک اثر بذارن، بلا فاصله روی ذره دومی در آن واحد یک اثر دیگه گذاشته میشه. این با هیچ قانون فیزیکی همخونی نداره. توی قوانین فیزیک میگیم نور بالاترین سرعت رو در این جهان داره، ولی ذرات کوانتومی از امواج ذهنی استفاده میکنن، یعنی اطلاعات رو با هم رد و بدل میکنن. دو تا ذره کوانتومی هر چقدر هم از هم دور باشن، در آن واحد اطلاعات آگاهی رو با هم رد و بدل میکنن. این دو مورد رو گفتم که بدونید قوانین ذهنی با قوانین فیزیک کلاسیک فهم میکنن. در ذهن کره هم همین عزیزان. قوانین ذهن هر چیزی رو ممکن میکنه. یعنی در ذهن کره است که داره معجزات به وقوع میپیونده. چرا؟ چون امواج ذهنی داخل ذهن کره وجود داره. و چجوری کنترل میشه؟ هر شخصی میتونه ذهن کره رو کنترل کنه. روی این نکته بحث کنید و تفکر کنید.
شما به عنوان یک موجود آگاه میتونید آنن توی ذهن کره اثر بذارید. اگر 8 میلیارد انسان روی کره زمین آنن بتونن به یک چیزی فکر کنن با اعتقاد به چیزی داشته باشن و آنن بتونن همه با هم به یک چیزی فکر کنن، میتونن کارهای عجیبی انجام بدن که هیچ قانونی نمیتونه شرحشون بده. ولی این غیر ممکنه. ولی در اماکن مقدس ما این رو دیدیم هزاران نفری که در اماکن مقدس اعتقاد به شفابخش بودن این مکان دارن شفا میگیرن، دارن معجزات رو میبینن. و اما عزیزان، من اومدم از مفهوم ذهن کره در 2 دوره آموزشی استفاده کردم. یکی دوره آموزشی ریکی پورتال قدرت و یکی دوره آموزشی تأثیر از فاصله که در این دوره شما قادر میشید از راه دور با استفاده از ذهن کره و با استفاده از انتقال امواج ذهنی به راحتی میتونید روی اشخاص دیگه، روی ذهن دیگران تأثیر بذارید. اگر میخواید در این دوره شرکت کنید، من لینک کانال تلگرام رو در متن زیر این ویدیو گذاشتم. در قسمت دیسکریپشن لینک کانال تلگرام رو گذاشتم. لطفاً برید داخل کانال تلگرام و شرایط رو مطالعه کنید. میتونید وارد این 2 دوره بشید و همچنین میتونید تجارب اشخاصی که این دوره ها رو استفاده کردن رو هم در کانال تلگرام مطالعه کنید و اگر خواستید برای این دوره ثبت نام کنید. و هم عزیزان، امیدوارم مفهوم ذهن کره رو درک کرده باشید. خیلی از عزیزان سوال میکنن از من. درسته، من این مفهوم رو خیلی واضح‌تر در این 2 دوره با شما در میون گذاشتم، ولی لازم بود به صورت عمومی هم این رو بیان کنم. امیدوارم این مفهوم رو درک کرده باشید و بتونید در تمرین‌های روحی و ذهنی خودتون از این مفهوم استفاده کنید. سپاس بی پایان از همراهی گرم شما تا پایان ویدیو. بدرود.